ایرج که نیک‌سرشت و خردمند بود رو به پدر کرد و گفت: ای پدر بزرگوار، من تاج و تختی را که بین من و برادرانم جدایی ایجاد کند را نمیخواهم. پس بدون سپاه به سمت برادرانش رفت تا کدورت و دشمنی را از وجود آنها پاک کند. فریدون از این پیشنهاد هراسان بود ولی مخالفت نکرد. اما به ایرج گفته بود هوشیار باشد، زیرا برادران قصد جان او را دارند. ایرج به روم نزد دو برادر رفت و گفت: من تاج و تخت را نمیخواهم. ایران برای شما. اگر زمان چند سپاهی ما را بالا برده نباید فراموش کرد که عاقبت همه ما خاک است. تور از سخنان فریدون چندان خوشش نیامد و نمیخواست آشتی کند. پس کرسی زر را به سر او زد و خنجر بیرون کشید و او را کشت و سر از بدن جدا کرد و برای پدر فرستاد. وقتی زمان برگشت ایرج رسید، پدرش مهیای استقبال او شد. ناگاه دید سواری سیاه‌پوش با تابوتی زرین می آید. فریدون از اسب به زمین افتاد و جامه چاک کرد و خاک بر سر ریخت. فریدون سر بالا آورد و با گریه گفت: خداوندا، آنقدر به من امان بده تا فرزند ایرج را ببینم که به کین خواهی او کمر بسته است.